که شما حمید فلاح هستم. 31 سال سابقه کاری دارم تو عرصه هنر. تا به حال هنوز یاد نمیدم که جایی پول گرفته باشم یا قول داده باشم نرفته باشم، مگر اینکه یک بار سال 95 برای من یک کار قانونی پیش منو ممنوع کار کردن که نتونستم دیگه برم مجالس، کلا نتونستم برم. امشب آیه محسن لرستانی قرار بود امشب اینجا باشه تو این ساعت و 8 ماه پیش ما با شاهداماد امیرجان لطفی هماهنگ بودیم. 8 ماه پیش ایشون نمیدونم 130 میلیون تومان یا 150 میلیون تومان پول تو حساب آیه محسن لرستانی پورمست. فامیل محسن جان محسن پورمست لرستانی هست، به این شماره حساب پول ریخته و محسن لرستانی رو رزرو کرده دوستان. پریشب ایشون حالا چه بهانه‌ای گرفته و چی گفته و چی نگفته شو ما بعد پیگیر میشیم. ایشون با هنری که 1% نداره از 6 دنگ صدا نیم دنگ هم نداره. من میگم که همه ایران پخش بشه. خدا خواسته این هنر رو نشداده دوستش دارم.